بر تاجیکستان عزیز نوروز می آید چه خوش. نوروز زیبای عجم فیروز می آید چه خوش. بنگر به گلهای وطن سرخ و سفید اندر چمن. بر خاندان تاجیکان دلسوز می آید چه خوش. درد و غم دیرینه را از خویشتن دور افکنید. شادی بی پایان ما امروز می آید چه خوش. بلبل به وصف نوروز گوید چنین ترانه: عیدت مبارک ای دوست، بشنو تو این فسانه. از روزگار جمشید تا بر زمان امروز، هر روزی تو چون نوروز باشد چنین بهانه. بهارا با قدم های مبارک، طبیعت را تو زیبا می نمایی. زینه بیدار کرده عالمی خواب، نمو بخشیده احیا می نمایی. نفس تازه نوروز مبارک باشد. جشن فرخنده فیروز مبارک باشد. همه جا خرمی و تازه جوانی بینم. چهره پاک و دل افروز مبارک باشد. ای نوبهاری نازنین، بیا که با بارانهای تو بباریم. با گلهای تر و تازه تو بشکفیم. با مرغکان تو پرواز نماییم. با پرنده های تو نغمه سرایی کنیم. با درختان تو به بار آییم. ای خوشا باران و نوروزی بهار، خاک را در دست دهقان زر کند. نوروز ناز آمد، گلناز می کند باز. با ناز صورتش را پرداز می کند باز. با شرم دخترانه، با لحن دلبرانه، آهنگ عاشقانه آغاز می کند باز. نوروز رسید یار دیروزی من، یک روز بیا برای دلسوزی من. غمهای تو کهنه شد اما امروز، خوشتر ز غم تو نیست نوروزی من. نوروز بیا که در قید دیر و دور دیما سخت پزمانت شدم. نوروز تو همونی که از نسیم صبحگاهان نرم نرم رویم را سیله کرده از خواب شیرین بیدارم میکنی. گوش را با نغمه سرایی کپکان و اندلیبان خوش الهام نوازش میدهی و وادار میسازی که از عالم غفلت به هستی برخیزم و زندگی را دوست دارم. از دوری های دور به نوای و نغمه دف و چنگ تنین می اندازند و مژده روزی نو را بر من می آرند. ای نوروز وادارم میکنی که به طبیعت ناتکرار و سحرآمیزت قایل شوم. نوروز تو همانی که سپیده دم با ریزباران گرمت روی و مویم را شبنم کاری میکنی و نکهت گلهای عطرآگین به مشامم میرسانی. به آسمانی بیکنارت نظر میاندازم و از صافی آن به ابرهایی که در حرکتند روانم میبالد و خیالاً خود را پرنده آزاد میپندارم و از زیبایی تو مینازم. برای دریافت پادکست های بیشتر و برنامه های متنوع رادیو مهر، ارمغان امید و آینده می توانید با واتساپ ما با شماره +90 531 623 0676 پیام دهید و با ما در ارتباط باشید. اینچنین در کانال یوتیوب و فیسبوک رادیو مهر آبونه شده و ما را همراهی کنید. www.radiomehr.org